اثر هنری که همینجوری که به وجود نمیاد. آرتیست هم که پیغمبر نیستن یهو الهام بشه چه فردا صبح برو فلان چیز رو بساز. و خب اگر قاعدتا شما بخوای کار اورژینالی بکنی، طبیعتا باید این از یه جایی بیاد. حالا این از دانش شما میاد که خیلی علمی میشه. اگر از زیست شما بیاد خب یه تجربه پریمیتیوی میشه. ولی اگر این چندین عوامل در کنار هم ترکیب بشه یه اتفاق آرتیستیک خوب به وجود بیاد به نظر من. و این اینه که شما مثلا دانش تجسمی یا دانش علمی یا دانش هنری، دانش ادبی، حالا زمینه‌های شعر داری، داستان داری، رمان داری، فیلم داری، تو این فضا موسیقی اصلا تو ذاتت هست، اینا هست. بعد یه تجربه زیسته داری، تلخی‌ها، شادی‌ها، غم‌ها، عدست دادن‌ها، به دست آوردن‌ها، همه اینا هست. بعدم یه طی طریقی که باید بکنی به نظر من. بعدم تلفیق اینها قاعدتاً یه چیزایی به وجود میاد که من فکر میکنم اسمش آرت و موندگاره. و اکثر شاهکارهای هنری هم شما نگاه کنید قاعدتاً همین خاصیت رو داره. مثلا الان دوستون مثلا تجربه جوزف بویز که اصلا خلبان بوده جنگ جهانی دوم، افتاده مرده، اسکیموها با روغن و نمد و اینا زنده نگهش داشتن، بعد نمیدونم کاسه سرش آهنی بوده، عمل شده، تجربه کرده. خب وقتی میاد یه کاری میکنه اصلا لازم هم نیست شما اینا رو بدونید، کارش تاثیرگذاره، شما دوست داری، بعد میری تهش رو میخونی میبینی با این آدم هست. یا همین بیل ویلا ویدیو آرتیستی که هست که اصلا عنصر اصلی همه کاراش آبه، برای اینکه این آدم اصلا تو بچگی داشته تو خفه می شده تو دریا استخر، دقیقا نمیدونم کجا، ولی به هر حال داشته با آب خفه می شده. این که اون خفگی، اون با اون ماده مرگ و دیدن، بعد الان میاد تو آثارش یه جوری دیده میشه. بعد حالا این همین تجربه کودکی با دانش امروزش، با نگاهی که به فلسفه شرق داره، بعد با عنصر اصلی کائنات آب، باد، خاک، اینا رو تلفیق میکنه و یه آثاری به وجود میاره که جزو بهترین ویدیو آرتیست هاست. به نظر من اینها هست و غیر از این من راهی نمیدونم اگر کسی که میدونه. بخاطر همین میگفتن که مثلا اگر قرار باشه روزی آدم به خصوص جنس عکاسی و ویدیو آرت یا اتفاقات تجربی این شکلی، به نظر مثلا یه سفرهای طولانیه، یه سفرهای طولانی که بدون با حداقل امکانات، بیشتر سفر تا مسافرت توریستی، بعد تجربه است، آدم‌های مختلف، زبون‌های مختلف، لهجه‌های مختلف، اتفاقات مختلف. مجسمه خب تعریف داره که موضوعش چیه، خودش چیه، در کجا قرار میگیره.
زمان، مکان، فضایی که قرار اون کار دیده بشه بستگی به اونا داره. خب قاعدتا چند تا فاکتور اصلی میتونه داشته باشه. خب متریال، ساختار و مفهومه که همه این عناصر به شکل حرفه‌ای خیلی خوب در کنار هم قرار بگیرن. مثل بهترین مثالش اینه که مثلا این کار شما یه پورتری خوب ببینید که دیگه چشم سر جاشه، دماغ سر جاشه، لب و بینی سر جاشه و دیگه این هر موضوعی میخواد باشه. اگه کار شهری، بیانی که داره، پورتره از شخصیت سازی، شبیه سازی، اصلا تزیینیه. آیا واقعا عنصر تزیینش درست تعریف شده؟ همه اینا مهمه. بعد اون معیار میشه که این بالاخره ذات هر اثر هنری بیسش فرمه. این فرم یا فرمها چجوری در کنار هم درست قرار گرفتن. سوژه ها من بیشتر بخشیش تا قبل از این به اصطلاح مجموعه آخری، یعنی در حقیقت این مجموعه 3 تا آخری یه مدل بوده قبلش. یعنی قبلها بیشتر حالت نوستالژی و خیلی شخصی بوده. بخشش دوباره یه حالت مکتوب مراجعه به تاریخ بوده و گذشته با شکوه ایران، از اینها برام جذاب بوده که حالا یه عنصر گرافیکیش یا ساختارش یا حسش یا بیانش اینا برام اینجوری بوده. بخشیش از طریق شعر و ادبیات و تو این زمینه ها بوده. ولی این مجموعه آخری بیشتر کاملا اجتماعی و میشه گفت که بیشتر جامعه شناسی یا سیاسی اجتماعی که دور برم. این آخری ها رو مثلا قبلش بیشتر یا داخل شهر پیاده راه میفتم تو خیابونا، ویترینا، مغازه ها رو مثلا یه ما تموم همین کار میکنم، میبینم تو اجتماع، یا سفر میکنم، یا اخبار بعضی وقتا خیلی تأثیر گذاره. من اینا همه رو میگیرم، یک دوره خاصی همینا رو میگیرم، بعد دیگه یه دوره دیگه هیچی نمیبینم، فقط طراحی میکنم. بعد دیگه لابلا اینا کارم در میاد. بازم من کلا یه آدمی هم که سعی میکنم، حالا ما به خاطر همین دوستی ها که با سینما یا اینا داشتیم، قاعدتا سینما ذاتاً یه نظمی داره. یعنی اصلا سینما جنسش اصلا یه پدیده مدرن امروزیه، ذاتش یک چیز داره، انضباط، یه دیسیپلین انضباطی داره که باید، منم حالا به نسبت همین بیشتر با این آدم ها انس داشتم، این نظم به نوعی و موضوعی بودن به نوعی در من هست که منم میخوام اگر حتی آزاد و عمومی هم باز کار میکنم، باز یک موضوع داره، یک محوریتی داره. مثلا میگه خاورمیانه، حالا تو میتونی خاورمیانه رو از عکس‌ها تاثیر بگیری، از فیلم‌ها، از اخبار، که اصلا سفر کنی ببینی، یا یه موضوعاتی که اصلا شخصا اذیتت میکنه. خب معمولا برای من به شخصا همیشه با کلام شروع میشه. من همیشه تو کارم این شکلی بوده. میگم شاید بخاطر کودکی مثلا کتاب و رمان و یه جورای قصه اصلا تو هست در من قصه نویس نیستم، ولی یه جورای همیشه قصه داره. بعد به یک سطری میرسم که یک نوشته ایه، بعد دوست دارم چون نوشته رو ترجمان فیزیکیش بکنم. مثلا این کار که شما میبینین، این ریشش اینجا بوده که من خب این کار شیریه که شیر بزرگیه که یه دستی داره رو سرش 4 راه میندازه. 4 راه هم داختم مفهومش همین تحقیره.
چون آدمایی که میخوان تحقیر کنن تو قدیما تو مدرسه هم این کارو میکردن، یا الان کسایی که میخوان تو محل بگردونن سرشو چهارراه میندازن. بعد اون واژه تحقیر رو من اینجوری تبدیل میکنم به تصویر و فیزیک. دوست دارم به یاد موندنی ترین حالت هم به اون بدم، یعنی اینکه پایداری حافظش قوی باشه. یعنی شما که این شیر منو دیدی دیگه، هر جا شیر باغوش هم شیر ببینی اول یاد شیر من میفتی. گرگی که بال داره مثلا متفاوت و تو ذهن میمونه، یا شیری که مثلا در نهایت خشم سرشو دارن یال و کوپالشون میزنن، یا نمیدونم هرکولی که کره زمینی بلند کرده الان با نفت رو داره بلند میکنه. یعنی تو این کارا دنبال اونا هم هستم، متفاوتم. مثلا بلنگوی که روش جغ نشسته، این هیچ کدوم ربط ندارم، ولی در کلیت موضوع وقتی یک جمله ای رو بخوای تبدیل به یک اثر بکنی و حالا میگم هم حتی تو وجهه من از رئالیسم به سورئالیسم میرسم تو بیانش، یه پروسه های این شکلی طی میکنم. بعد میگم اولش با واژه شروع میشه، بعد با طراحی، بعد با ماکت، بعد دیگه تو با ماکت که دیگه چون کار مجسمه هزینه بره قاعدتا باید قبلش با یه مواد متریال ارزون شما به یه کلیتی برسی، بعد اینو تبدیل کنی به ماده. پروسش این شکلی.